قسمت 10 متن فرانسه زبان در مورد سلام کردن و متن در مورد دعای سلام کردن به حضرت مریم است. ترجمه. قبل از ترجمه متن به فارسی قسمت 10 آن متن فرانسه زبان بایستی بنویسم چرا به دنبال دانستن چطور سلام گفتن به حضرت مسیح نزد فرانسه زبان ها رفتم. به دلیل سلام نماز به حضرت محمد. چندین بار در خارج از وعده های نماز و در هنگام بستن چشم هم بود در شب برای به خواب رفتن که از حضرت مسیح سپاسگزاری کردم و به او سلام دادم. چون حضرت مسیح به حد واسطه شده است تا من تجربه نفسانیم را داشته باشم. در سفیر آن را بیان کردم. اولین کتابم به زبان فارسی. ساعت 13:52 است و نمیدانم چند ساعت است که می نویسم و از جایم برنخاستم. امروز نوشتن را ساعت نزدم. همین روز و ساعت 20 خرده‌ای و 3 صفحه در زیر نوشته شده است که آمده‌ام خطوط را ترجمه کنم. ترجمه. پندهای مناسب. تصویر طرح اسرائیل در صحرا به طرف کانان یک تصویر از ما دیگران است در دنیا در روی جاده برای آسمان ملکوت. همان اشتباه را مرتکب نشوید که بت‌ها ساختند و به لاابالیگری پرداختند و مردند بدون دیدن سرزمین وعده داده شده. نکته‌ای در مورد فروید در حاشیه کتاب سفیر نوشتم در خوانش دیشب یا امروزم و نوتی که نوشتم در بالا در متن به زبان فرانسه است با نام بردن اسرائیل. نوشتم که به حد فروید به دلیل یهودی بودنش عالم را به دنیا تقلیل داد تا از آن زندانی بسازد برای بدتر از مرگ که سرگردانی است. درست نوشته است که کمپلکس اودیپ بدتر از مرگ سرگردانی است. در سفیر نوشته شده است. با تزریق کمپلکس اودیپ به افراد که در فرانسه مکتب فروید پول درآوردن است و در تمام منفذهای جامعه آنها نفوذ کرده است و روانکاوها، روانپزشکها، همدست دولت در نهادهای دولتی و غیر دولتی از آن برای بستن دهان فرد استفاده می‌کنند. حبس افراد در دنیاست و جلوگیری از حس و شناخت آنها از وجود عالم. عالمی که هر فرد است و عالمی که عالم به عنوان محیط زندگی در سطح عالم فرد است. زندگی در اجتماع خط تیر دنیا ارمغان آفرینش علوم انسانی. یونگ فرد برجسته‌ای است که در اوان قرن 19 تز دکترای خود را بر پایه حضورش در جلسات فراخوان ارواح نوشته است و در کتاب‌هایش تکرار می‌کند به طرق مختلف با بیان نکات مختلف که معنویت را غرب از کنار گذاشت و در حال پسگیری میراث معنوی خودش از طریق پدیدارشناسی، روانشناسی اعماق و غیره. شاید خوب است پیام تلگرامی که امشب برای پریان که روانشناس جوانی است ارسال کردم را در زیر بیاورم. پریان خانم با سلام و درود. شما که روانشناس هستید و در حال یادگیری زبان انگلیسی، اوژن ژانلن را به شما معرفی می‌کنم با سایت مؤسسه فوکوزینگ. این سایت کتابخانه آنلاین دارد و مقاله ژانلن در آنها به رایگان پخش می‌شود. کتاب جیبی او به نام فوکوزینگ را آنلاین خریده بودم از طریق همین سایت و به فرانسه ترجمه‌اش کرده بودم برای استفاده حرفه‌ایم از آن. بعد از دوره سوفولوژی و شناخت داستان زندگی که از 1977 شروع شد و در 2011 دوره سوفولوژی خاتمه یافت، مؤسسه‌ای ثبت شد به نام مشاور کنسولتان به زبان فرانسه جلسه فردی داشته باشم با مراجعه کنندگان. 2 متد سوفولوژی که برای شما ارسال کردم برای آماده ساختن فرد و افراد چون گروهی هم میتوانم کار کنم است برای سخن گفتن. بعد از اتمام متد به فرد مهلتی زمانی داده می شود برای سخن گفتن. در گروه همچنین. در طول دوره ما همچنین در دوره سوفولوژی و بود فردی که گریه می کرد منتها به مشکلات هر فرد و به احساساتش
بستگی دارد و خنده و گریه حسهای بشری هستند. چند نقطه. با ژان لن با ایمیل چند تماس داشتم و برای سپاس از او بود. برایش نوشتم کتابش را به فرانسه ترجمه کردم تا استفاده شغلی کنم و اینکه متدهای مختلف را ترکیب کردن را دوست دارم و کار غنی می شود و موافق بود. بر پایه خودآگاهی بدن است دانش ژان لن و ژان لن یک فیلسوف است و یک روان-درمانگر. چند سال پیش فوت کرد و 90 سال بایستی می داشت. از طرفی دیگر و به حد با جستجو در گوگل و به یاد ندارم تحت چه واژه‌ای محتوای آموزش یکی از دانشگاه‌های آمریکا در بخش پزشکی آن را خریده بودم. چند CD بود، مدیتیشن و واژه‌های دیگر که به یاد ندارم این دانش را بیان دارد. یادم نیست از کدام دانشگاه آمریکا خریداری کردم و چون تمامی این متن‌ها و ابزار در انگلیس به سرقت رفتن نمی‌توانم در آنها جستجو کنم برای یافتن واژه‌ها و نام دانشگاه آمریکایی. دیروز مروری درونی خود به خود در من پدید آمد و با خودم گفتم دریافتم آنچه با تمامی سعی و کوششم در جستجو بودم نزد دانش بشر پروردگار آن را به من عطا کرد با تجربه نفسانیم. به این دلیل یاد آن دوره آموزش مدیتیشن در بخش پزشکی دانشگاه آمریکایی افتادم و امروز به یاد فوکوزینگ و ژان لن. این سایت مؤسسه فوکوزینگ است. پس آنچه یونگ نوشته است که غرب به روش‌ها و طرق مختلف در حال بازپسگیری و افزایش دانش است در معنویتی که کنار گذاشته بود با حذف نفس خدا، این واقعیات دانش‌های دانشگاهی هستند به خصوص پس در آمریکا. علامت تعجب. زمزمه درونی خودم با خودم بود امروز و دیروز. ختم پیام. باقی متن در 3 صفحه بعدی امروز بعد از ظهر نوشته شدند. هنوز ترجمه انجام نشده است و جا را سفید گذاشتم در بالا. هنوز مطلبی در مورد فروید را ننوشتم در رابطه با همین نکات و نوشتم در کتابم سفیر. آمدم بنویسم در حین شستن ظرف در من حضور داشت اینکه شاید نوشته های من دینا وجدان ایران هستند. وجدان ایران بیدار می شود همزمان. از این همزمانی بین بازگشت من به ایران بازگردانده شدنم توسط تقدیر الهی، تقدیر خط تیر شکوه، واژه یونانی ترجمه شده در کتابی از کتاب‌های قربان و برای تولد ثانی خودم نام شکوه را از این واژه انتخاب کردم و در سفیر نوشته شده است. تقدیر ایران نه خط تیره هنوز در آن کتابم نوشتم. سپس در حال ظرف شستن به یاد جمله‌ای در مورد عمل مصدق افتادم. وجدان عمومی. پایه خطاب سخنران مصدق به ملت ایران بود. دینا وجدان که پس از مرگ حضور می‌یابد. برای افرادی قبل از مرگ خاکی حضور می‌یابد. تجربه نفسانی من آن حضور است. در یکی از کتاب‌هایم گذر در مورد نوع مرگ افرادی نظیر خودم را از کتاب هانری کوربن ترجمه و تحقیق توسط دکتر انشاءالله رحمتی را آوردم. ابن سینا و تمثیل عرفانی نام آن کتاب است. در سفیر نوشتم که اولین نکته در مورد عدد 28 تاریخ روز تولد ثانویم مطابق است با جشن شهبانو زمین دینا. در گذری از اولین کتاب خریداری شده به فارسی عرض ملکوت اولین مطلبی بود که در فهرست آن کتاب جستجو کردم و گذری را یافتم همان روز خریدش. در روی میز توری فلزی نانوایی کتاب را گذاشتم و جستجو کردم. پیاده کارهایم را انجام میدم در شهر حاضر که شهری نسبتاً کوچک است. به خانه باز میگشتم. سفیر را گوش کنید در یوتیوب. توقف کرده بودم در نوشتن و این نکته پدید آمد. 2 نقطه. هر کس با اعمال خودش تنهاست. ضدیت برادرم. نحوه لحن او در رابطه با تمام آنچه هستم مرور شد در من و همچنین عکس‌العمل احتمالی ضدیت به نوع و درجه و نحوه‌ای که نزد سکرتر پزشک عمومیم ابراز شود پس از هدیه کردن نمونه کتابم سفیر. امروز آماده شد
اهدایش. میخواستم قبل از ترک این شهر هدیه را به آن خانم جوان و مهربان بدهم، منتها نمیدانم طول مدت مابین چند سال خواهد بود برای ترک این شهر. پس در دیدار بعدی سفیر را هجوم میکنم. هنوز آنچه بایستی نوشته شود ترجمه آن قسمت و نکته دیگر نوشته نشده است و فایل را باز کردم چون پدید آمد. 2 نقطه. وقار ایران در حال بیدار شدن است. وجدان دینا پس وقار است. سپس پدید آمد معنایی بازتر، تأملی در آن تأملم. آن تأملم که در سفیر نوشتم در مورد معنای تجربه نفسانیم و تغییرات وجودیم بر طبق معنای کیمیاگری. این است. 2 نقطه. خدا وقارم را به من پس داد. تأمل لحظه قبل در مورد آن تأملم که در بالا نوشته شده است دینا نزد افرادی می رود قبل از مرگ بدن خاکی آنها و نوعی مرگ است. حضور دینا قبل از مرگ خاکی. چند نقطه. این است. 2 نقطه. گذر است از کتاب هانری کوربن ابن سینا و تمثیل عرفانی. حضور دینا قبل از مرگ، این نوشته منه، حضور دینا قبل از مرگ خاکیم نشانه‌ای بوده است، نشانه‌ای است برای بازگشت وقارم به من، بازگشتی به دست و امر خداوند. با آن حضور دینا قبل از مرگ خاکیم که نشانه مرگ وجودی من بود و نشانه تولد ثانوی من. بازگشت وجدان خط تیره وقار ایران است به ایران با اراده پروردگار. در لحظات قبلی در میابم که پروردگار آینده ایران را به من نمایانده است. با حضور دینا به عنوان نشانه خط تیره معنای عدد 28. تأملم در مورد وجود ایران، روح ایران. این تأمل در مورد دیناست. آن تأملم در مورد ایران در سفیر و در گذری بیش از این بار نوشتن در این متن نوشته شده است. اینکه ایون زمان انفسی مرا به ایران بازگرداند. نفس من و نفس ایران افق آینده شهره، خط تیره افق آینده ایران را خبر دادند. خبر در گیومه به من با وقوع تجربه نفسانیم. معنای بازگشتم، معنا در گیومه، بازگشتم در گیومه به ایران توسط صحنه در گیومه که تأمل نفس خط تیره فرشته من است. تأمل شهره داستان زندگی 56 ساله نیست. نه خط تیره فقط، بلکه زمان انفسی با زبان انفسی، زبان کیمیا، زمان زندگی شهره خط تیره و خط تیره ایران شد. شهره خط تیره و خط تیره ایران. با این ترکیب آیا پیام هدیه کتاب سفیر نیست؟ 2 نقطه. برای پروردگار عالم خط تیره و خط تیره ایران. علامت سوال، علامت تعجب. پس تایید می شود تأمل جدید از تأمل‌های پیشین، از همان تأملم و فکر نمی کنم در کتاب نوشته باشمش. مرور درونی من بود. اینکه سفیر یک دعاست برای ایران. شگفت‌انگیز است این خطوط آخری در روزی و ساعاتی که از دعا نوشته شد در متن حاضر. با جستجوی غیرمنتظره که امروز در مورد چطور سلام گفتن به عیسی مسیح نزد فرانسه زبان‌ها در گوگل انجام دادم. نکته‌ای را کامل کنم، حضرت مسیح واسطه شده است برای وقوع تجربه نفسانیم. همچنین و فکر نکنم در هیچ یک از کتاب‌هایم نوشته باشمش حضرت مسیح از من محافظت کرد و یکی از آخرین پیام‌هایی بود که چندین ماه پیش برای هم دوره الجزایریم ارسال کردم و مانند تمامی پیام‌های قبلی من آن ایام که در مورد نوشته کتاب در رابطه با تجربه نفسانیم است سکوت اختیار کرد. برایش نوشته بودم 2 نقطه. عیسی مسیح به حتم از من محافظت کرده است تا فارغ التحصیل شوم در برابر برژه، اس و باقی و برای باقی شرایط زندگیم در فرانسه که افراد دیگر که مخرب زندگی من بودند پدید آوردند. سلام بر عیسی مسیح می‌فرستد آن دوست در نوشته و در بیان، منتها دوست ندارد بنویسم که مسیح از من محافظت کرد در روی خاک فرانسه. در روی خاک انگلیس همچنین از من محافظت کرد مسیح. در رابطه با انگلیس
مقدمه سفیر و خطوطی در متن اصلی آن را بیان می کند. آن دوست همسرش مسیحی است و تنها شرط او برای ازدواج با آن خانم لهستانی این بود: بچه‌ها مسلمان باشند. یادم می‌آید چقدر عصبانی شده بود آن دوست وقتی پسر 4 ساله‌اش نام کلیسا را به زبان لهستانی بیان کرد. مادر زنش به بچه آموخته بود و اگر یادم باشد بچه را به کلیسا برده بود در سفرش به فرانسه و آن دوست سوال کرد از زنش: بردید رایان را به کلیسا؟ و زنش سکوت کرد.